بدون فر و خیلی راحت شیرینی بهشتی درست کن. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2/3 پیمانه روغن جامد، 2/3 پیمانه پودر قند، 5 دقیقه با همزن بزنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. یه 2 قاشق چایخوری پودر هل، 1/4 قاشق چایخوری وانیل، 2 قاشق غذاخوری روغن مایع. کاملا یک دست کنید. یک و نیم پیمانه آرد سفید بریزید. با قاشق هم بزنید. و خمیر رو به 2 قسمت تقسیم کنید. به یه قسمت یه قاشق غذاخوری آرد، به قسمت دیگه یه قاشق غذاخوری کاکائو اضافه کنید و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. داخل قیف پارچه‌ای بریزید. داخل تاب کاغذ روغنی بذارید. حالا به این صورت مواد شیرینی رو ماسوره بزنید. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. روش کمی تخم خرفه بریزید. در تابه رو ببندید و نیم ساعت زمان بدید تا بپزه. داخل فر هم با دمای 160 درجه 20 دقیقه زمان بدید کافیه. توی دهن آب میشه، واقعا عالیه. برای دوستانتونم بفرستید تا استفاده کنن. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.